غسل میتی نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن نام دو غسل میتی نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن نام دو میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ گھڑی یا عقبه لن تموت نفس مؤمنة ابدا حتی تراه ما هیچ مؤمنی نمیمیره مگر این دو ذات مقدس رو میبینه. فقلت فاذا نظر الیهما المؤمن یرجع الی الدنیا، اگر مؤمن چشمش به این دو ذات مقدس بیفته این باز حاضر شفا پیدا کنه برگرده به دنیا. فقال لا، این ممکنه تا اون وقت از خدا شفا بخواد متوسل بشه و دعا و تضرع بکنه که شفا پیدا کنه، اما اون حال هرگز حاضر نیست. اذا نظر الیهما مضى امامه فقلت له یقولان شیئا، این دو ذات مقدس که آمدن به بارینه محتضر فرمایشی هم دارن، حرفی هم میزنن؟ قال نعم، بله. یدخلان جمیعا علی المؤمن فیجلس رسول الله صلی الله علیه و سلم عند رأسه و علی علیه السلام عند رجلین عند رجلی پای فیکب علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم فیقول یا ولی الله ابشر انا رسول الله انی خیر لک مما ترکت من الدنیا. از بالای سر پیامبر پا میشه، ثم ینهض رسول الله صلی الله علیه وسلم فیقوم علی، اونگاه وجود مبارک یستعمیر میاد حتی یکب علیه فیقول یا ولی الله ابشر انا علی ابن ابی طالب الذی کنت تحبه اما لانفعنک. ثم قال، وجود مبارک امام صادق به عقبه برمود که این صحنه‌ای که من میگم این تو قرآنه. ثم قال ان هذا فی کتاب الله عز وجل، اینه که قرآن بدون اینها اصلا قابل درک اساسی نیست. عقبه میگوید من به امام صادق عرض کردم که کجای قرآن است؟ قلت اینه جعلنی الله فداک هذا من کتاب الله. قال در سوره یونس قول الله عز وجل فرمود الذین آمنوا و کانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا و فی الاخره لا تبدیل لکلمات الله ذلک هو الفوز العظیم. امیدواریم همه انشاءالله به این فیض